صحبت امروز اختصاص دارد به اعمال پنهانی، اعمالی که بعضی از بندگان به عنوان راز در میان خود و در میان پروردگارشان دارند. چقدر خوشبخت هستند این انسانها که هیچ کسی از اعمال نیکی و خبر ندارند و به عنوان راز اعمال پنهانی را دارند در نزد الله سبحانه و تعالی. بنابراین بزرگترین اعمال که در روز قیامت نفع و فایده میرساند اعمالی است که خالصانه برای الله سبحانه و تعالی انجام بگیرد. پیامبر صلی الله علیه و سلم صحابه را به اعمال پنهانی تشویق میکرد، اعمالی که به عنوان راز باشد در میان بنده و در میان الله سبحانه و تعالی. ما از حضرت زبیر بن عوام موقوفا و مرفوعا روایت داریم که فرمودند: من استطاع منكم ان يكون له خبیئة من عمل صالح فلیفعل. هر کسی میتواند عمل نیکی را به عنوان یک راز مخفیانه برای الله سبحانه و تعالی این کار را بکند. محمد بن اسحاق میفرمایند در مدینه منوره کسی بود که به فقرای مدینه منوره رسیدگی میکرد بعد از وفات رسول خدا صلی الله علیه و سلم. کسی بوده است که شبها را خواب نداشت، او شبها را گندم را گرفته است و دیگه مواد غذایی و مواد خوراکه را میگرفت به دوش خود حمل میکرد و به دروازه های خانه های فقرا و مساکین مدینه منوره او را میرساند. او را در پیش روی دروازه اش میماند. صاحب خانه وقتی که صبح دروازه را باز میکرد میدید که نیازمندی های او، ما یحتاج او در پیش روی خانه اش مانده است، اما هیچ کس خبر نداشت که این چه کسی پیش روی دروازه آنها میمانند. تا اینکه روزی علی بن حسین بن علی بن ابی طالب رحمه الله وفات میکنند. وقتی که او وفات میکنند در وقت شستشو متوجه میشوند که شانه او بسیار زخمی شده است، مثل که چیزی را به پشت خود حمل کرده است. بعد از وفات ایشان تمام آنچه که به خانه های مساکین و فقرای مدینه منوره توزیع میشد قطع شد. بعد از وفات او دانستند که بله ای جز حضرت علی بن حسین بن علی بن ابی طالب زین العابدین کسی دیگه نبوده است. ایشان بود که این مواد خوراکه را به خانه های مردم میرساند. هر انسان باید تلاش بکند در زندگیش عمل نیک و کار نیک و صدقه و خیر و خیرات داشته باشد به عنوان یک راز پنهان، حتی زن و فرزندش هم ندانند، حتی نصف بدنتان هم خبر نشود. هنگامی که با دست راست میدهید دست چپ خبر نشود. از اسباب خلاصی غمها اعمال سری و پنهانی است در میان بنده و الله سبحانه و تعالی. همانند آب بر آتش است. شما میخواهید از غمها خلاص شوین، از دینداری ها خلاص شوین، از مصیبت ها خلاص شوین، از مرضی که به آن دچار هستین از او میخواهید خلاص شوین. اعمال سری را انجام بده که فقط الله سبحانه و تعالی خبر دارد. او را تقدیم کن به الله سبحانه و تعالی. وقتی که زمین بر تو به تنگ می آید و غمها از هر طرف هجوم می آورد، از هر طرف غمها تو را فرا گرفته است، بیا این اعمال سری و مخفیانه را تقدیم رب العالمین کن. بگو پروردگارا فلان یتیم را کفالت کردم و فقط تو می دانید. پروردگارا فلان بیوه را سرپرستی کردم و فقط تو میدانید. پروردگارا به فلان مدرسه کمک کردم و فقط تو میدانید. پروردگارا فلان کار را انجام دادم و فقط تو میدانید. بعد بگو پروردگارا اگر من این کارها را به خاطر تو انجام دادم و خالصانه برای تو که هیچ کسی دیگه خبر نداره و تو آن را میدانید، پروردگارا فلان مصیبت و مشکلم را حل کن. والله العظیم علما نوشته کردند فورا الله سبحانه و تعالی حاجتت را برآورده میکند. ما در سیرت عمرو بن هند داریم که آمده است که عمرو بن هند 40 سال روزه گرفت. خب بسیاری روزه میگیرن، اما آنچه که مهم است در این مدت 40 سال هیچ کسی خبر نشد که حضرت عمرو بن هند روزه دار هستند. ایشان در بازار کار میکردن. صبح وقتی که از خانه میبرآمدن زنش نانش را میداد که پیشین در بازار نانت میخورید. ایشان هم میرفتن به بازار و انجای غذایی که به او میدادن او را توزیع میکردن در میان فقرا و مساکین. کسی خبر نمیشد. شب وقتی که برمیگشت همان نان شب میخورد به عنوان افطاری.
تا 40 سال کسی خبر نشد که ایشان روزه دارن. حتی زنش خبر نداشت که ایشان روزدار هستند و روزه میگیرند. والله هوشیارترین ما، والله العظیم موسفیده توجه داشته باشین، عاقل ترین ما، والله اگر فرزندان ما از گشنگی بمیرن بعد از مرگ ما، عاقل ترین ما، هوشیار ترین ما، با حکمت ترین ما کسی است که با پروردگارش راز و نیاز پنهانی دارد، اسرار دارد، رازها دارد. بعضی از موسفیده خدا در عمرشان برکت بیندازد، راز دارن با خدایشان، با خدایشان راز پنهانی دارن، کسی خبر ندارد که و چی میکنند با پروردگارشان. سبحان الله. آیا میخواهید که خدا بر تو غضبناک نشود؟ آیا میخواهید که آتش غضب پروردگار را خاموش کنید؟ آتش خشم پروردگار را خاموش بکنید؟ آیا میخواهید یا نه؟ فرمود ان حضرت صلی الله علیه و سلم ان صدقه السر تطفئ غضب الرب تبارک و تعالی. صدقه پنهانی، صدقه‌ای که به عنوان یک راز و سر باشد در میان تو الله سبحانه و تعالی، غضب پروردگار را خاموش میکند. غضب پروردگار را خاموش میکند.